سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با بیماری سیستیک و پروستاتیک اطلاعاتی رو در اختیارتون بذاریم. سیستیک و پروستاتیک عفونت‌های باکتری بسیار دردناکی در منطقه مثانه هستند که باعث سوزش در حین و بعد از ادرار میشن. برای این منظور مثانه باید دائما تخلیه بشه. در این نوع بیماری بیمار دارای ادرار کدر و بوی نامطبوع می باشد. سیستیک یک مشکل رایج در دستگاه گوارش زنانه که تا حدی به دلیل مجرای ادرار کوتاه‌تر که نزدیک به روده راسته باعث عفونت دستگاه گوارش میشه. همینطور ناهمترازی ستون فقرات هم میتونه در ایجاد این مشکل نقش داشته باشه. بنابراین مراجعه به یک کایروپراتیک یا طب سوزنی میتونه نتیجه بهتری رو داشته باشه. در واقع پروستاتیک به معنی التهاب در غده پروستاته. پروستاتیک حاد مزمن، پروستات مزمن باکتری هایی هستند که باعث التهاب و درد در منطقه سندروم درد لگنی میشن. التهاب حاد پروستات بیشتر به دلیل عفونته. علائم التهاب حاد پروستات شامل احساس سوزش شدید در انتهای مثانه، تب و احساس ناخوشایند است. اما راهکارهای خانگی با ارزشی هم وجود داره که باعث میشه این بیماری کنترل بشه. به عنوان مثال کسانی که مبتلا به این بیماری هستند از غذاها و نوشیدنی‌های بسیار اسیدی مثل قهوه، چای، الکل و شکلات باید خودداری بکنند. در عوض مقدار زیادی مایعات قلیایی باید بنوشند مانند آب لیمو تازه که در خانه تهیه شود. همینطور لازم به تذکره که آب لیمو خود اسیدی است اما در معده تبدیل به قلیایی می شود. همینطور کرنبری هم دارای خاصیت اسیدیته می باشه و از چسبیدن میکروب های مضر به دستگاه گوارش جلوگیری میکنه. سعی کنید که آب کرنبری تازه رو بدون اضافه کردن شیرینی، قند و یا شکر مصرف بکنید. همینطور آب زغال‌اخته نوشیدنی بسیار عالی است که میتونه جلوگیری بکنه از گسترش این بیماری. همینطور استفاده از سرکه سیب هست. یک قاشق چایخوری سرکه سیب رو داخل کمی آب سیب بریزید و 4 بار در روز بنوشید. همینطور مصرف آب جو خانگی هم کمک شایانی میکنه. کمک قابل توجهی به کنترل این بیماری میکنه. غذاهای خام و آب میوه‌های طبیعی دارای خاصیت قلیایی هستند. بنابراین تمرکز بر روی این مواد غذایی و نوشیدنی ها بسیار مهمه. همینطور مصرف این نوع غذاهای قلیایی باعث میشه که سیستم ایمنی بدن تقویت بشه و شخص رو از سرماخوردگی محافظت میکنه. همینطور برای کمک به مبارزه با عفونت‌های باکتریایی دستگاه گوارش مصرف سیر و آویشن رو در غذاهای خودتون افزایش بدهید. همینطور سعی کنید هر 2 ساعت یک بار یک چای که به مقادیر مساوی برگ بومادران، ریشه قاصدک، برگ و ریشه گل ختمی است رو با هم مخلوط کرده و هر 2 ساعت یک بار یک چای از آن بنوشید. اگه در ادرار بیمار خون وجود داشته باشه استفاده از ابریشم ذرت بسیار مفیده، زیرا این کار باعث ترشح سریع آب و همچنین تسکین التهاب و خونریزی در بیمار میشه. از گیاهان ضد میکروبی دستگاه گوارش میتوان برگ زیتون، تنتور ریشه آکیناسه و ریزوم زردچوبه رو به مدت 14 روز برای درمان بیماری‌های سیستیک و پروستاتیک استفاده کنید. از دیگر اقدام‌های خانگی میتوان به موارد زیر هم اشاره کرد. سعی کنید به طور منظم حمام و دوش بگیرید تا خود را تمیز نگه دارید. سرکه سیب را در آب حمام ریخته و به علاوه چند قطره از اسانس‌های چوب سرد، اوکالیپتوس، برنج و استخودوس رو در آب وان حمام مخلوط کرده و آب را گرم نگه دارید. در مورد افرادی که مبتلا به بیماری سیستیک هستند بهتره که دامنهای بلند یا شلوار گشاد بپوشند و در صورت امکان از لباسهای زیر استفاده نکنند. از طرف دیگر لباسهای زیر نخی یا ابریشمی گشاد بسیار مناسب می باشه. از پوشیدن لباسهای پلاستیکی و چسبناک خودداری کنید. مطمئن شوید که روده های شما حداقل 2 یا 3 بار در روز کار می کنند. همینطور مصرف موارد زیر میتونه در درمان پروستات نقش مهمی داشته باشه.
مقدار زیادی غذاهای غنی از روی مصرف کنید، زیرا این ماده معدنی تستوسترون رو عادی میکنه. از سبزیجات دریایی که به صورت ارگانیک رشد کرده استفاده کنید. همچنین استفاده از دانه‌های کدو تنبل، تخم آفتابگردان، سیر، فلفل دلمه‌ای، قارچ، زغال‌اخته و سویا کمک شایانی به عدم رشد پروستات میکنه. همینطور از مصرف قهوه، چای، الکل، شکر و غذاهای تصفیه شده کاملا دوری کنید. مقدار زیادی غلات، سبزیجات تازه و میوه بخورید و روی میتونه سیستم دفاعی بدن رو تقویت بکنه، اما مصرف بیش از حد قرص‌های روی میتونه تضعیف و سیستم ایمنی رو مختل بکنه. گیاهانی که سرشار از روی هستند عبارتند از برگ و ریشه جینسینگ، برگ گزنه و برگ علف جوجه. همینطور فرمول گیاهی زیر به طور کلی به تعادل هورمون‌ها کمک میکنه و همینطور در تقویت کلیه‌ها و مثانه در دراز مدت نقش مهمی خواهد داشت. سعی کنید 3 قسمت از توت نخل اره از هر کدام یک قسمت و از برگ دامیانا و ریشه قاصدک، ریشه رحمانیا، برگ گیاه جوجه، ریشه گل ختمی، برگ لوبلیا، برگ جینکو، ریشه گون، ریشه مشک، برگ جعفری و توت‌های نخل اره نیز باعث آرامش سیستم عصبی و گوارشی در بدن میشه. همینطور برخی از پزشکان فکر میکنن که علت بزرگ شدن پروستات تجمع تستوسترون در خود پروستات می باشد. برای همین ورزش، فعالیت‌های جنسی و اگه می توانید با فعالیت‌های روزمره حرکات فیزیکی بیشتری را انجام بدهید، مسلماً باعث عدم بزرگ شدن پروستات می شود. همچنین می توانید از دمنوش زیر برای کنترل پروستات استفاده کنید. قسمت‌های مساوی از پوست ریشه زرش و برگ استقدوس و پودر فلفل با روغن کرچک به اندازه مساوی با هم مخلوط کرده و اون رو به صورت خمیر تبدیل بکنید و به صورت دمنوش استفاده کنید. همینطور ورزش منظم برای افزایش گردش خون و اکسیژن در ناحیه پروستات بسیار ضروری است. همینطور تست‌های تشخیص اولیه ممکنه شامل موارد زیر باشه: آزمایش کشت خون، آزمایش ادرار، تست نوار مثانه و بر اساس نشانه‌ها و نتایج تست دکتر ممکنه نتیجه بگیره که به یکی از انواع التهاب پروستات به شهر زیر مبتلا شدند: پروستاتیک باکتریایی حاد، پروستاتیک باکتریایی مزمن، پروستاتیک مزمن غیر باکتریایی و پروستاتیک التهابی بدون علامت. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.